تیتر اول امشب: کشته شدن دست کم 57 نفر از شبه نظامیان مورد حمایت ایران در شرق سوریه در آنچه مرگبارترین حمله اسرائیل در 2 سال اخیر خوانده شده. آیا دونالد ترامپ نخستین رئیس جمهوری تاریخ آمریکا خواهد شد که 2 بار استیضاح می شود؟ فقط 1 هفته مانده به مراسم تحریف جو بایدن، مجلس نمایندگان به لایحه استیضاح رئیس جمهوری آمریکا رأی می دهد. ادامه قطعی‌های برق گسترده در ایران دلیل چیست؟ کمبود سوخت، مصرف بالای استخراج بیت کوین. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. در حمله‌ای که گفته میشه در چند سال گذشته کم سابقه بوده، دست کم 57 نفر در شرق سوریه و در نزدیکی مرز عراق کشته شدند. گزارش شده 10 هدف متعلق به سپاه پاسداران انقلاب اسلامی و شبه نظامیان تحت حمایت ایران در دیر و زور بمباران شده. گزارش شده که این حمله توسط اسرائیل و با همکاری آمریکا صورت گرفته. 1 هفته تا پایان کار دولت دونالد ترامپ، منطقه شاهد تحولات زیادیه. در طول برنامه با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران از نزدیکی سوریه در عراق، از اسرائیل و از آمریکا با شما خواهیم بود. پیش از همه بریم به اسرائیل. در اورشلیم همکارم بابک اسحاقی از این شهر به ما پیوسته با تازه ترین جزئیات از این حمله‌ای که منتسب هست به اسرائیل. فرداد، این نه تنها بزرگترین حمله اسرائیل که به اسرائیل نسبت داده شده، زیرا در اسرائیل مقامات سیاسی به هیچ عنوان مسئولیت این حملات را به عهده نگرفتند. این نه تنها بزرگترین حمله اسرائیل به سوریه در 3 هفته و در سالهای گذشته هستش، با در نظر گرفتن ملاقاتی که یوسی کوهن رئیس موساد دیروز با مایک پومپئو وزیر خارجه ایالات متحده داشت و همچنین گفته‌های مقامات آمریکایی که حمله دیشب با هماهنگی و کمک اطلاعاتی ایالات متحده انجام گرفته، بزرگترین اشاره به جو بایدن از طرف اسرائیل هستش که اسرائیل تلاش خواهد کرد در زمان جو بایدن و پس از ریاست جمهوری جو بایدن هم به حملات خودش در سوریه ادامه بده و نگذاره که خط قرمز پررنگ اسرائیل که همانا استقرار نیافتن جمهوری اسلامی در مرزهای اسرائیل با سوریه هست را ادامه بده. امروز وزیر شهرک‌سازی اسرائیل سخی هنگبی در مصاحبه‌ای گفتش که ایران می‌خواهد که اسد سوریه را نیز مانند لبنان بکنه و اجازه بده که گروه‌هایی مانند حزب الله لبنان در سوریه مستقر بشن و از اونجا بر علیه اسرائیل عملیات انجام بدن و اسرائیل به هیچ عنوان این را قبول نخواهد کرد و به هر گونه با این مسئله مقابله خواهد کرد. این امکان وجود داره که این حملات تا به روی کار آمدن جو بایدن در 2 هفته دیگر شدت هم بگیره. ترسک صادقی همکار دیگر ما هم از اربیل در عراق در اقلیم کردستان به ما پیوسته. ترسک، چه میدونیم در مورد جزئیات این حمله که همینطور به نظر میاد شمار تلفاتش رو به افزایش باشه؟ حمله با اینکه شدت زیادی داشت موجب شد که رسانه‌ها در عراق بیشتر بهش بپردازن، ولی خب واکنش رسمی و غیر رسمی از جانب مقامات نبود. امروز یک منبع امنیتی به سایت معلومه گفته بود که چند تیم جدید امنیتی آمریکایی با یک هواپیمای ویژه وارد پایگاه عین الاسد در غرب انبار شدند و گفته که فرماندهان عراقی از ورود این نیروهای آمریکایی اطلاعی نداشتند. بعد از حمله ابو علی عسکری مسئول امنیتی کتایب حزب الله در صفحه توییتری خودش گفته بود که به نوعی هشدار داد به آمریکا و گفت که محور مقاومت آماده از مستقیم یا غیر مستقیم مشاوره بدن و آموزش بدن تحرکاتی که در داخل آمریکا هست. و همین چند ساعت پیش معاون رئیس پارلمان حسن کعبی گفته بود که حریم هوایی عراق مهمه و لزومه که حفاظت بکنن از منافع عراق. به کل مقامات عراقی در موردش صحبت نکردن یا قبلا هم در مورد تحرکات اسرائیل در مرز سوریه با عراق صحبت نکردن، چون حمله در داخل عراق صورت نگرفته، ولی خب نگرانی‌های همیشه وجود داشته و در رسانه‌ها هم بیشتر امروز بهش پرداختن. مصطفی کاظمی نخست وزیر موفق نشد از اینکه گروه‌های شبه نظامی رو از مرز سوریه با عراق، یعنی عراق با سوریه دور بکنه، به جاش ارتش رو اونجا جایگزین بکنه، یا اینکه نتونستن، قرار بود خندق امنیتی زده بشه، این رو هم نتونستن انجام بدن. دلیل عمده‌اش اینه که طبق ناظران که
میگن هنوز سلاح و نیرو داره منتقل میشه از عراق به سوریه یا سوریه به عراق و این موجب میشه که تحریک بشه بیشتر اسرائیل و حملات بیشتری به اونجا انجام بگیره، یا اینکه این مرزها برای عراق مهم هستند از لحاظ امنیتی، خصوصا مرز عراق با سوریه و بارها موجب شده که نیروهای یعنی گروه‌های تکفیری تندرو بر امنیت عراق تأثیر بذارن و وارد عراق بشن. ممنونم از تو تروسک صادقی در اربیل عراق و همینطور همکار دیگرم بابک اسحاقی از اورشلیم در اسرائیل با ما. به گزارش دیدبان حقوق بشر سوریه، اسرائیل دیشب 18 بار به مواضع ایران در شرق سوریه حمله کرده و همونطور که پیشترم گفتم دست کم 57 نفر از نیروهای سپاه پاسداران، حزب الله و فاطمیون کشته شدند. پیشتر وزیر قبلی دفاع اسرائیل گفته بود حملات اسرائیل به سوریه تا خروج کامل ایران از سوریه ادامه پیدا میکنه. این دومین حمله اسرائیل به مواضع ایران فقط در همین سال نو میلادیه. اما این 18 حمله به کجاها انجام شده؟ اینها رو اجازه بدید روی نقشه ببینیم. 10 حمله به حومه شهر دیرالزور و مشخصاً به انبار عیاش، یک اردوگاه و چند موضع دیگه. 6 حمله به انبارهای مهمات و چند پایگاه در صحرای البوکمال که نزدیکتر به مرز عراق و 2 حمله هم به پایگاه‌هایی در صحرای المیادین. مناطقی که اسرائیل بهشون حمله میکنه عموماً محل استقرار نیروهای شبه نظامی وابسته به ایرانند. این نقشه نگاری نیروهای ایرانی و نیروهای مورد حمایت ایران فقط در دیرالزور سوریه است. نقشه البته مربوط به 2 سال پیش، هرچند نشون دادن کل نقشه روی دیوار ما کار آسانی نیست، اما حضور سنگین و پررنگ نیروهای وابسته به ایران کم و بیش مشخصه. نیروی برون مرزی سپاه یا همون قدس، حزب الله، تیپ زینبیون و تیپ فاطمیون که گفته میشه توی همین حمله دیشب کشته دادن هم توی این فهرستن. حضور ایران در این منطقه تنها به معنی حضور نظامی نیست، بلکه به نظر میرسه ایران در پوشش پروژه بازسازی سوریه مراکز آموزشی و خانه امن برای نظامیان مورد حمایتش تامین میکنه و البته پروژه تغییر ترکیب جمعیتی، پروژه‌ای که انگار در حال ساخت یک پل زمینی از مرز عراق به شمال سوریه است، هرچند گستردگی شبه نظامیان وابسته به ایران به این منطقه محدود نیست. حملات اسرائیل نشون دهنده این هم هست که سیستم پدافند سوریه فرسوده و ناکارآمده. سیستم پدافند هوایی سوریه متشکل از موشک‌های میانبرد ساخت روسیه است که خب در برابر حملات هوایی تا الان کاری از پیش نبرده و البته یکی از اهداف اسرائیل هم از بین بردن این سیستم هاست. به گزارش دیدبان حقوق بشر سوریه پارسال، اسرائیل دست کم 39 حمله هوایی به درون خاک سوریه انجام داده که نتیجه اون تخریب 135 هدف و 217 کشته بوده. حملاتی که نه تنها در دیرالزور بلکه در شهرهای دیگر سوریه مثل حلب و دمشق هم انجام گرفته. حملات اسرائیل به مواضع ایران در 2 سال گذشته شدت گرفته. به نظر میاد اسرائیل نه تنها به دنبال بیرون راندن ایران از سوریه است، بلکه تلاش میکنه به دولت سوریه بفهمونه که ایران باری اضافی بر دوش سوریه است. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی مؤسسه واشنگتن از شهر واشنگتن دی سی با ماست. آقای ندیمی، علیرغم همه حرفایی که مقامات ایرانی میزنن در مورد در واقع واکنش به اسرائیلی ها، ولی دست کم در سوریه به نظر میاد هر دفعه که اسرائیلی ها خواستن به هر کجا که خواستن تونستن مواضع نیروهای نظامی چه ایرانی چه اون شبه نظامیانی که مورد حمایت ایران هستن رو بمباران کنن. بله، برای اینکه خب از یک طرف توان هوایی اسرائیل بسیار بالاست، از طرف دیگه امکانات پدافندی سوریه و متحدینش در منطقه سوریه کافی نیستش برای مقابله با این توان هوایی. روسیه هم وقتی که حملات هوایی انجام میگیره معمولا خود دخالت نمیکنه، سیستم پدافند هوایی روسیه دخالت نمیکنن، صرفاً برای پدافند از پایگاه‌های روسی در منطقه در اونجا حضور دارن و خیلی احتیاط میکنن. ایران سعی کرده در چند مورد سیستم پدافند هوایی بفرسته به سوریه، با عراق و سوریه مورد مذاکراتی شده، ولی به نظر میرسه که اسرائیل توان بسیار سعی میکنه که جلوی این کار رو بگیره. در حالت فعلی خب میبینیم که تقریبا به صورت بدون مقاومت داره هر جایی در سوریه بخواد
بدون که با واکنش ایران مواجه بشه. ایران سعی خودش رو داره میکنه که با نشون دادن مقاومت، با نشون دادن سرسختی بدون توجه به بمباران اسرائیل همچنان سعی بکنه که امکانات نظامی وارد سوریه بکنه، موشک وارد سوریه بکنه و تا جای امکان بتونه اینا رو حتی به لبنان برسونه. ولی خیلی مسیر سختی در این پیش داره و به نظر میرسه که دو کشور دارن برای همدیگه میخوان نشون بدن که کدوم میتونه بیشتر مقاومت بکنه در این باره. تا حالا اسرائیل موفق‌تر بوده، حملات هواییش خیلی موثر بوده و تونسته انبارهای اسلحه رو پیدا بکنه و از بین ببره. باید دید که ایران تا چه زمانی این منش و روش خودش رو ادامه میده برای اینکه همچنان سعی بکنه در سوریه حضور نظامی داشته باشه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی از واشنگتن دی سی. با ما خبری فوری داریم. کمی پیشتر روزنامه وال استریت ژورنال در گزارشی نوشته که ناظران سازمان ملل در گزارشی محرمانه به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اعلام کردند که ایران با آغاز مونتاژ برای تولید یک ماده اصلی در هسته کلاهک‌های اتمی گام‌های جدیدی به سمت تولید احتمالی سلاح هسته‌ای برداشته. گزارشی هستش که اختصاصی وال استریت ژورنال هست، کمی پیشتر منتشر شده. وال استریت ژورنال در این گزارش مدعی شده که ناظران سازمان ملل در گزارشی محرمانه به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی که به دست این روزنامه رسیده مدعی شدند که ایران با آغاز مونتاژ برای تولید یک ماده اصلی در هسته کلاهک‌های اتمی گام‌های جدیدی به سمت تولید احتمالی سلاح هسته‌ای برداشته. طبیعتاً این خبر رو مانیتور می‌کنیم و به محض که جزئیات بیشتری بیاد با شما به اشتراک می‌ذاریم. اجازه بدید بریم به آمریکا. مجلس نمایندگان در حال رأیگیری برای لایحه استیضاح دوباره دونالد ترامپ. اگر این لایحه تصویب بشه، آقای ترامپ اولین رئیس جمهوری تاریخ آمریکا خواهد شد که دوباره استیضاح میشه. بریم به واشنگتن، پایتخت آمریکا. همکارم نیوشا سارمی از کنگره با ماست. نیوشا، چقدر احتمالش زیاد هستش که این لایحه به تصویب برسه؟ فرداد، با توجه به اکثریت دموکرات مجلس نمایندگان احتمال اینکه این لایحه به تصویب برسه و دونالد ترامپ برای بار دوم استیضاح بشه و اولین رئیس جمهوری بشه که برای بار دوم استیضاح میشه بسیار زیاده. تعداد معدودی از نمایندگان جمهوری خواه هم پیوستن به دموکرات‌ها، از جمله خانم لیز چنی، یکی از چهره‌های برجسته جمهوری خواهان در مجلس نمایندگان، و دختر دیک چنی، معاون جورج بوش، پیوسته دیشب بیانیه‌ای منتشر کرد و محکوم کرد که دونالد ترامپ رفتار تحریک‌آمیز داشته. می‌دونیم که اتهامی که در این لایحه مطرح میشه به دونالد ترامپ تحریک به اغتشاش و شورش، اتفاقی که هفته پیش 6 ژانویه درست در روز چهارشنبه افتاد. شماری از طرفداران دونالد ترامپ وارد کنگره شدند و پس از اون حالا در این یک هفته پرتب و تاب که از دونالد ترامپ خواستن استعفا بده، بعد از مایک پنس خواستن که با متمم 25 قانون اساسی او رو برقرار کنه، اون نپذیرفت. حالا امروز داره بررسی میشه استیضاح دونالد ترامپ و فکر میکنم بعد از ظهر احتمال اینکه رأیگیری نهایی درباره این استیضاح انجام بشه وجود داره. همونطور که گفتم با توجه به اکثریت دموکرات مجلس نمایندگان و پیوستن شماری از جمهوری خواهان احتمالش هم بالاست که تصویب بشه. ممنونم از تو نیوشا سارمی. در ساختمان کنگره تصاویر زنده رو می‌بینید از مجلس نمایندگان، جایی که رأیگیری‌های در واقع اداری در حال صورت گرفتن هست. همونطور که نیوشا اشاره کرد، رأیگیری نهایی برای لایحه استیضاح کمی دیرتر صورت خواهد گرفت. گمان میره که در مجلس نمایندگان طرح استیضاح رئیس جمهوری آمریکا پیش بره. سوال بزرگ البته این هستش که آیا در سنا هم موفق خواهد شد یا نه. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا، به ما پیوسته. آقای سمیعی، چه کارنامه‌ای به نظر شما آقای ترامپ در این یک هفته باقی مانده بر جا خواهد گذاشت؟ با درود خدمت جناب عالی بایستی عرض بکنم روند خوبی رو پیش بینی نمیتونم بکنم برای آقای ترامپ، برای اینکه ببینید در این یک امر واقعیتی است که در مجلس نمایندگان ایشون استیضاح خواهند شد و اما اینکه چه تعداد جمهوری خواهان به دموکرات ها بپیوندند مورد سوال هست که در حال حاضر گمان زنی ها چیزی بین 10 تا 20 نفر هست که به اونها خواهند پیوست و این میتونه راه رو برای مجلس سنا هموارتر بکنه، همون جوری که رهبر اکثریت سنا هم به دوستان خودش گفته و نیویورک تایمز هم گزارش داده که ایشون میگن این بهترین برای از بین بردن معضلی به نام ترامپ. پس میبینیم که کارنامه خوبی باقی نمانده برای ایشون. ممنونم از شما. شایان سمیعی در واشنگتن دی سی، پایتخت آمریکا.
خب بریم به خبری مرتبط با بحث رسانه‌های اجتماعی و آزادی بیان. لابد شما هم این چند روز شنیدید که خیلی ها دارن از واتساپ به جاهای دیگه مثل سیگنال یا تلگرام میرن. واتساپ پیام رسان محبوبیه که خیلی ها تو گوشی‌هاشون دارن و فیسبوک مالکش میگه 1/4 جمعیت دنیا دارن ازش استفاده میکنن. اما واتساپ با اعلام سیاست‌های حریم خصوصی جدیدش از هفته پیش یک دفعه با بحران ریزش کاربران روبرو شده، چون در تمام دنیا بجز اتحادیه اروپا و بریتانیا کاربران باید موافقت کنن که واتساپ اطلاعاتشون رو به شرکت مادرش یعنی فیسبوک بده. خیلی از کاربران از این اجبار خوششون نیامده، خیلی ها اصلا دلشون نمیخواد فیسبوک با واتساپشون مرتبط باشه. مدیر تسلا ایلان ماسک هم مردم رو تشویق کرده که برن سراغ سیگنال. حالا سیگنال میگه توی 2-3 روز گذشته اونقدر کاربر جدید بهش اضافه شده که سرورهاش دیگه نمیکشن و داره سرورهای جدیدی اضافه میکنه. تلگرام هم خبر داده که کاروبارش حسابی سکه شده. بیان یه مقایسه بین واتساپ و 2 تا پیام رسان رقیب دیگه‌اش بندازیم. همونطوری که از این نمودار میبینید واتساپ میتونه اطلاعات کاربرانش رو به سازمان‌های اطلاعاتی بده. از نظر حفظ حریم خصوصی واتساپ و تلگرام وضعشون خیلی خوب نیست. دست کم خیلی ها اینطوری معتقدن. اما سیگنال اطلاعات کاربرانش رو نگهداری نمیکنه. سیگنال حتی آی پی شما رو هم ردیابی نمیکنه. خب اینم باید بگم که برخلاف بقیه پیام رسان‌ها که به شرکت‌های بزرگ وابستن، سیگنال یه برنامه‌ای که چند تا مؤسسه غیر انتفاعی درست کردن و بیشتر به درد فعالان میخوره. امین ثابتی پژوهشگر اینترنت از لندن با ماست. آقای ثابتی، سوال بزرگ برای من این هست که خیلی از کسانی که بالاخره مثلا فعال سیاسی هستند، در حکومت‌های دیکتاتوری مثل ایران و کره شمالی فعالیت میکنن، ممکنه نگران مثلا این حریم خصوصی در واتساپ و اینها باشن. اما چقدر این حریم خصوصی و این نگرانی‌های امنیتی میتونه مثلا به شکست واتساپ و توفیق اپلیکیشن‌های دیگه مثل سیگنال ختم بشه؟ جواب دقیقش نمیتونم بگم، ولی خب چون گوی بلوری ندارم، ولی بعید میدونم، به شخصه بعید میدونم واتساپ حالا درست ریزش پیدا میکنه ولی ریزشش به اون شدت نخواهد بود. چون ما اگر گذشته رو نگاه کنید در مورد مثلا فیسبوک، خیلی وقت بودش که فیسبوک، حتی همین ایلان ماسک نام برید، ایلان ماسک یک زمانی اومد گفتش که اکانت‌های فیسبوکتون رو پاک کنید و خیلی از کاربرا شروع کردن به پاک کردن اکانتشون، ولی در نهایت اتفاق افتاد می‌بینید که همچنان فیسبوک محبوب‌ترین شبکه اجتماعی در سرتاسر دنیا است. در مورد واتساپ هم در حقیقت الان کاربرای ذره ترسیدن و خب ممکنه به تلگرام و سیگنال مراجعه کنن، ولی در نهایت بعید میدونم، چون اتفاقی که باید این است که تمام کسایی که شما باشون در ارتباط هستید باید از واتساپ تمام اون افراد به سیگنال و اپلیکیشن به تلگرام مهاجرت کنن. در اون صورت میشه گفتش که دیگه ممکنه کاربران نیاز داشته باشن که از واتساپ استفاده کنن. ممنون از شما امین ثابتی، کارشناس امنیت اینترنت از لندن با ما. خاموشی‌های گسترده برق در شهرهای مختلف ایران چند روزیه که ادامه داره. نیروگاه برق شهر ری به دلیل فقدان گاز برای سوخت از مدار خارج شده. برق چند نهاد دولتی از جمله وزارت ورزش و جوانان و سازمان برنامه بودجه هم به دلیل مصرف بالا قطع شده. سخنگوی صنعت برق مصطفی رجبی مشهدی هم گفته مردم باید صرفه‌جویی کنن تا بشه برق رو تامین کرد. این وضعیت قطعی برق تو شمال، این ضرر رو کی میخواد پرداخت کنه؟ این خمیر، این اونایی که به زور در آوردیم. الان وسط ساعت کاری هستیم و حضرات لطف کردن برق رو قطع کردن. این وضعیت مملکت ما، قانون نداره، مدیریت هم نداره. بهزاد احمدی‌نیا خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیا در قبرس. آقای احمدی‌نیا، چه هست در واقع مشکل ایران؟ آیا سوخت، آیا نبود گاز طبیعی هست، آیا استخراج بیت کوین هست؟ چه دلیلی هستش که اینقدر با قطعی برق در ایران مواجهیم؟ سلام عرض می‌کنم خدمت شما. همه این دلایلی که فرمودید به شکلی وجود داره ولی هیچ کدومش به لزوماً منجر به قطع برق نخواهد شد در صورتی که اراده‌ای برای مدیریت وضعیت وجود داشته باشه. یعنی هر کدومش شاره داره. اولین بار نیست، همیشه در زمستان یه مقداری فشار مصرف گاز هستش و مصرف گاز بالاتر میره، مدیریت میشده هر ساله. مصرف برق معمولا تو تابستون خیلی مسئله ساز بوده، الان مشکل پیک مصرف برق نیست، پیک مصرف گاز رو مطرح میکنن. از طرف بیت کوین به خاطر پیک فشاری که روی برق میارن رو مطرح میکنن. اما تمام این مشکلات به نوعی قابل حل و قابل مدیریت هستش. این ضد و نقیض‌گویی ها، این که یک جناحی میگه بیت کوین علت قطع برق، یک جناحی میگه مصرف گاز خانگی علت قطع برق هست، یکی دیگه میگه نه استفاده نکردن از مازوت علت
قطع برق هستش. مجموعه این که می‌بینیم هر مسئولی داره یک دلیلی میگه، برای من این مسئله رو تداعی میکنه که دلیل قابل پذیرشی برای قطع برق وجود نداره. این یک مسئله غیر از مسائل فنی هستش که داره باعث میشه این قطع برقی ها اتفاق میفته. کما اینکه میبینیم مشکل آلودگی هوا هم حل نشده، در همین زمان هم میان مصاحبه میکنن میگن حاضریم به پاکستان برق صادر بکنیم به جاش برنج بگیریم. صادرات برق و گازمون به عراق قطع نشده، کم هم نشده، صادرات گازمون به ترکیه هم قطع نشده. پس در نتیجه میبینیم که راه حل ها زیاده، حتی برق هم موجود هستش، ولی به هر دلیلی یا مدیریت نشه یا اراده‌ای وجود داره که این مدیریت انجام نشه و مشکل به مردم منتقل بشه. در واقع ممنونم از شما بهزاد احمدی‌نیا، خبرنگار حوزه نفت و انرژی از نیکوزیا در قبرس. ما اجازه بدید برگردیم به خبر فوری که کمی پیشتر بهتون گفتم. روزنامه وال استریت ژورنال در گزارشی نوشته ناظران سازمان ملل در گزارشی محرمانه به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اعلام کردند که ایران با آغاز مونتاژ برای تولید یک ماده اصلی در کلاهک‌های اتمی گام‌های جدیدی به سمت تولید احتمالی سلاح هسته‌ای برداشته. این گزارش وال استریت ژورنال هست، کمی پیشتر منتشر شده. وال استریت ژورنال مدعی هست به مدارکی دست یافته که نشون میده گزارشگران سازمان ملل در گزارشی محرمانه به آژانس بین‌المللی انرژی اتمی مدعی شدن که ایران در حال توسعه موادی هست که میتونه در ساخت سلاح‌های هسته‌ای استفاده داشته باشه. بازم در ایران همزمان با اینکه گزارش‌هایی از کاهش آمار مبتلایان و جانباخته‌های کرونا در روزهای گذشته منتشر شده، امروز وزارت بهداشت ایران در مورد اون چیزی که خیز جدید موارد سرپایه کرونا عنوان شده هشدار داد. وزیر بهداشت ایران گفته عادی‌نگاری و ساده انگاری مردم و مسئولان میتونه باعث افزایش آمار بشه. حدود 7000 کیلومتر دورتر از ایران در اندونزی رئیس جمهوری این کشور امروز واکسن چینی سینوواک رو دریافت کرده. این کشور اعلام کرده که اولویت واکسیناسیون با افراد بین 18 تا 59 ساله، به این دلیل که هنوز اطلاعات کافی در مورد اثر بخشی سینوواک بر افراد سالمند در دست نیست. سینوواک همون واکسنی که گفته شده بود ایران هم قصد داره از چین بخره. و در برزیل گفته شده اثر بخشی واکسن سینوواک فقط حدود 50%. برزیل یکی از کشورهایی که بیشترین آمار مبتلایان و جانباختگان کرونا رو داره. آزمایش‌های نهایی واکسن شرکت داروسازی سینوواک در این کشور انجام شده بود. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد با ماست. آقای غفاری، چه اطلاعات بیشتری داریم در مورد این واکسن سینوواک چینی که گمان میره که ایران هم به دنبال همون باشه؟ بله، همونطور که در گزارشتون به درستی اشاره کردین، ما اول گزارش‌هایی از ترکیه گرفتیم راجع به این واکسن بر مورد کارایی 90%، 91%ش، بعد اندونزی برای اینکه گفتش 65% کارایی داره و حتی خود برزیل هم این دومین نوبتی هست که در واقع داره یک آپدیت، یک بروزرسانی رو نسبت به میزان کارایی این واکسن میده. اول گفتن 78%، الان ادعا شده که جامعه آماریشون در واقع کیس ها و افرادی که ابتلای خیلی خفیفتری هم داشتن رو شامل میشده و علت این که این در واقع درصد به کاهش رفته و به 50% رسیده رو این میدونن. اما در واقع تمامی این اخبار به ما این رو میرسونه اهمیت انجام فاز 3 و چاپ نتایج اون در دسترس قرار دادن اون برای محققان چقدر مهمه که ما بتونیم مستقلاً تایید بکنیم و بتونیم بعداً مقایسه بکنیم با مثلا میزان کارایی واکسن فایزر یا واکسن‌های دیگه. چون البته گفته شده به هر حال نمیتونیم با این درصدها مقایسه مستقیم بکنیم، چون پروتکل‌هایی که در واقع استفاده شده توسط این بوتانتا اینستیتوت در واقع در سائو پائولو برزیل تحقیق در برزیل انجام داده، پروتکلی که انجام داده متفاوت هست با پروتکلی که مثلا آکسفورد استرازنیکا یا شرکت‌های دیگه انجام دادن. برای همین در این وضعیت، در این جایگاه ما نمیتونیم قضاوت مستقلی داشته باشیم که دقیقاً میزان کارایی این چقدره و تا وقتی که این داده ها به صورت عمومی چاپ نشه توسط شرکت سینوواک منطقی نیست مقایسه در واقع علمی بشه بین واکسن. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، الان مقایسه است بین سینوواک و مثلا واکسن فایزر، اما به طور کلی واکسن ها معمولا چقدر جواب میدن؟ آیا این 50% رقم خوبی هست یا نه؟ ببینید FDA در واقع بوردرلاین خط مرزی رو گذاشته بود 50% و این واکسن 50.39%. ولی این 39% چقدر بالاتر از 50 معنادار بودنش واقعا نیاز هست که بررسی بشه. ولی به هر حال هنوز با توجه به اون استانداردهایی که FDA، حالا نهاد دارو و غذای آمریکا،
برای واکسن‌های اولیه توصیه کرده بودیم به نظر میاد تو اون رنج باشه، اما میگم معقول نیست تا وقتی که این واکسن تاییدیه رو در واقع برای فاز 3 آزمایشاتش چاپ نشده بخوایم تاییدیه بده برای توزیع انبوش در کشورهای مختلف. ممنونم از شما محمد غفاری در آکسفورد با ما. قبل از پایان برنامه دوباره تصاویر زنده داریم از واشنگتن دی سی، کنگره آمریکا، مجلس نمایندگان، جایی که طرح لایحه استیضاح دونالد ترامپ در حال بررسی است. گمان میره که با توجه به اینکه در مجلس نمایندگان اکثریت دموکرات هستند و تعدادی از جمهوری خواهان هم همراه هستند با این لایحه استیضاح رئیس جمهوری آمریکا به پیش بره. سوال بزرگتر شاید در سنا خواهد بود که در واقع صلاحیت این رو داره که رئیس جمهوری رو در واقع برکنار بکنه و اونجا بعد 2/3 آرا رو به دست بیارن که سوال بزرگتر در اونجا از هرچند بعضی مثل آقای میچ مک‌کانل رهبر اکثریت گفتن که با این استیضاح همراهی میکنن. چهارشنبه هم همونطور که میدونید مراسم تحلیف هست و تنها 1 هفته مانده به پایان دوره آقای ترامپ، آمریکا شاهد یکی از عجیبترین انتقال‌های قدرت ریاست جمهوری در تاریخ معاصرش است. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تیتر اول بعدی ما شنبه خواهد بود. تا موقع بدرود.